چند تا نشانه کمتر گفته شده و کمتر شنیده شده که میگه یک نفر مناسب رابطه عاطفی با شماست. سلام، من محمد جعفر زاهدپورم، روانشناس رابطه. در این کانال در مورد آنچه که در علم روانشناسی و اتاق درمان و مشاوره یاد گرفتم، آنچه که در زندگی شخصی خودم دارم زندگیش میکنم رو به صورت ویدیوهای آماده میکنم و براتون منتشر میکنم. پیشنهاد میکنم کانالم رو سابسکرایب کنید، چون که فکر میکنم این دستاوردها و آورده های مناسب خوب میتونه براتون داشته باشه. اما همونجور که گفتم توی این ویدیو میخوام در مورد نشانه هایی براتون صحبت بکنم که اگر اونها رو در شریک عاطفیتون دیدید، احتمالاً آدم مناسبی هست برای شما، برای اینکه رابطتون رو باهاش لول اپ بکنید یا جدی تر بکنید. این نشانه‌ای که براتون میگم احتمال میدم چند تاشو قبلا نشنیده باشید یا شاید براتون عجیب باشه. اولین نشانه اینه که اون آدم همیشه در دسترس شما نیست. اون آدم کار خودشو داره، زندگی خودشو داره، مشغول زندگی خودشه و یک زمانهایی رو به شما اختصاص میده و خیلی مشتاقانه میاد به سمت شما. حالا چرا میگم آدمی که برعکسش اینجوری میشه دیگه، آدمی که همیشه در دسترسه، در هر زمان در هر مکانی که شما اراده بکنید هستش. این نشانه احتمالا اینه که اون آدم یک آدم مضطرب یا دلبستگی اضطرابی داره. اون آدم یه آدمی است که یک وابستگی بیش از اندازه به شما پیدا کرده. یک آدمی است که رابطه با شما تمام زندگیش رو پر کرده و خب شما با همچین آدمی چالش‌های خیلی زیادی پیدا خواهید کرد. دومین نشانه، اون آدم در بسیاری از لحاظ و در بسیاری از موقعیت‌ها یک کنجکاوی خیلی زیادی در مورد شما داره، در مورد اینکه چه نیازی دارید، چه احساسی دارید، چه زخم‌هایی دارید، چه نقاط قوت و ضعفی دارید. اون آدم خیلی تلاش میکنه که شما رو بشناسه، شما رو بفهمه و نیازهای شما رو تا اونجایی که میتونه برآورده بکنه. یادتون باشه آدمی که در ابتدای رابطه و به نظر من در امتداد رابطه هیچ وقت در مورد شما کنجکاوی نمیکنه، اصلا یه حس بی‌تفاوتی ازش میگیرید، انگار که اصلا شما براش مهم نیستید، این آدم برای رابطه مناسب نیست. نکته مهم بعدی، این آدم اصولاً قابل پیش بینیه. رفتارهاش، عکس‌العمل‌هاش، هیجاناتش، تصوراتش، حتی قضاوت‌هاش. آدم‌هایی که در کنارشون ما احساس امنیت میکنیم، اینکه میدونیم الان من این حرفو بزنم چه اتفاقی میفته. آدم‌هایی که برعکسشن، انفجاریان، هر لحظه ممکنه که یه عکس‌العملی نشون بده، حالا چه در بیرون باشی، چه در اجتماع باشه، چه در برخوردش با شما باشه، چه در برخوردش با دیگران یا عزیزانش باشه. این آدم‌ها اصولاً آدم‌هایی هستن که مدیریت درستی روی هیجاناتشون ندارن و قطعاً آدم مناسب برای رابطه نیستند. یادتون باشه من این رو صرفاً در مورد رفتارها و عکس‌العمل‌های هیجانی و احساسی دارم در موردش میگم و صحبت میکنم، وگرنه اتفاقاً بعضی از آدم‌هایی که خیلی زیادی پیش بینی پذیرند، خیلی زیادی زندگی روتین و یه نواختی دارن، این آدم‌ها هم اتفاقاً خیلی مناسب رابطه نیستن، یا حداقل اگر ما یه درصدی از هیجان خواهی و غیر قابل پیش بینی بودن رو ما ترجیح میدیم، اتفاقاً این آدم‌ها میتونن برای ما مناسب نباشند. نشانه مهم بعدی که شاید این هم عجیب باشه، اونم که دعوا میکنید گاهی با هم دیگه، از درست دعوا میکنید، توی دعوا کردن همدیگر زخم نمی‌کنید. دیدین بعضی‌ها رو تیکه پاره میکنن همدیگر رو، روان همدیگر رو بی احترامی میکنن. نه، گاهی با همدیگه درست دعوا میکنید، اختلاف نظر دارید و جر و بحث میکنید، یه جایی صداتون میره بالا، ولی بعدش چیکار میکنید؟ با همدیگه حرف میزنید و سعی میکنید که به یک راه حلی برسید، به یک حل مسئله‌ای برسید. این که ما
یا اینکه شما توی اون رابطه بتونید حرفتون رو بزنید. اگر اعتراضی دارید میگید، اونم همینطور. اگر چیزی ناراحتتون میکنه یا اون اگر چیزی ناراحتش میکنه، با هم حرف میزنید. ببینید رابطه‌ای که اصولا توش دعوای اتفاق نمیفته، این یه جای کار به نظر من میلنگه. یعنی زوجینی که میان پیش من و میگن آقای ذات‌الله ما رابطه‌مون پرفکته، ما اصلا اختلافی با هم نداریم، ما اصلا 2 سال تو رابطه‌ایم، یک بارم با هم دیگه بحث و دعوا نکردیم. این یا نشان دهنده اینه که یکی از طرفین داره خود سانسور میکنه یا دوتاشون دارن خود سانسوری میکنن. آن چیزی که هستند و آن چیزی که دوست دارن اتفاق بیفته رو بیان نمیکنن. حالا میتونه دلایل مختلفی داشته باشه. نکته بسیار مهم، اگر این دعوا و بحث ها خیلی زیاده، یعنی این که بیشتر از این که لحظات صلح‌آمیز و آرامش و آرام در کنار هم دیگه داشته باشید، بیشتر لحظات پرتنش و پردعوا داشته باشید، این طبیعی نیست. دیدیم بعضیا میان پیش من میگن که آقا ما هر گفتگویی که میخوایم با هم دیگه بکنیم به دعوا منجر میشه. نه، این طبیعی نیست. این یعنی که یه جای کار میلنگه و باید از متخصص کمک بگیرید. نشانه مهم بعدی، سعی میکنه، تمام تلاشش رو میکنه با همون زبان، با همون روشی که تو عشق رو استنباط میکنی و دریافت میکنی بهت عشق و محبت بکنه. یادتونه گفتم که نسبت بهت کنجکاوی میکنه، در این مورد هم کنجکاوی کرده و میکنه. اینکه چطوری این آدم رو من بهش محبت بکنم که متوجه بش، که ذوق بکنه و این کار رو انجام میده بر طبق آن چیزی که تو میفهمی و درک میکنی و کیف میکنی، یه لذت میبری، بهت عشق میده. به یه بیان خیلی ساده تر و عامیانه تر، تو نیاز نیست زور بزنی، بگردی پیدا بکنی دنبال نشانه ها و فکت هایی که فکر کنی آدم دوستت داره. واضحه که دوستت داره. رفتارهای زیادی میتونی پیدا بکنی که نشان دهنده اینه که این آدم به تو اهمیت میده و دوستت داره. نشانه مهم بعدی، زوجین زیادی توی اتاق مشاوره به من مراجعه میکنن، بعد میان پیشم، من میگم که خب بفرمایید مشکلاتتون چیه. اون آدم ها هر کدومشون در مورد مشکلاتشون حرف میزنن. یکی از نشانه هایی که برای من نشان دهنده اینه که این رابطه چقدر وضعیتش خرابه یا خوبه یا قابل ترمیمه، اینه که اون آدم ها توی رابطه چقدر سهم برای خودشون قائل میشن. زوجینی که خیلی وضعیت رابطشون خرابه نشستن و فقط در مورد طرف مقابلشون حرف میزنن و اون رو متهم میکنن و تقصیرها رو گردن اون میندازن. ولی زوجینی که جای امیدواری داره، زوجینی که بالغانه تر به داستان نگاه میکنن و اصطلاحاً من میگم بهشون روابطی که مشکلات خوشخیم دارن، زوجینی هستن که نه مرتب هر 2-3 تا مسئله که در مورد طرف مقابل میگه یه دونم به خودش میزنه، میگه نه من اینجا هم اشتباه کردم. حالا میخوام بگم که آدم‌هایی که تو رابطه باهاشون وقتی باشون حرف میزنی، وقتی دعواتون میشه، بحث میشه، حرف میزنی، یه سهمایی رم، یه مسئولیت‌هایی رم برای خودشون قائل هستن. این آدم‌ها قابل اتکایی هستن و میشه تو رابطه عاطفی باهاشون خوشبین بود. و ویژگی دیگه این آدم‌ها اینه که این آدم‌ها اصولاً راه حل محورن. نگاه کنید توی دعوا و بحث‌ها، خودت هم نگاه کنید و طرف مقابل، ببین چقدر راه حل محوره، چقدر متمرکز میشه روی حل کردن اون مسئله به جای اینکه متمرکز بشه بر پیدا کردن مقصر. این هم نکته بسیار مهمیه. نشانه مهم بعدی، تکلیف تو اصولاً تکلیف تو و اطرافیانش با این آدم مشخصه. اگه ناراحت باشه میگه، اگه دلخور باشه میگه، اگه خوشحال باشه میگه. واضحه، شفافه، نیاز به وضوح ما توی رابطه کاملا برآورده میشه. این آدمی نیست که ما رو توی ابهام رها بکنه. بعضی از آدم ها هستن دیدین نمیفهمی چشه و لحظات زیادی توی رابطه اتفاق میفته که ما در یک ابهام و یک فضای مه‌آلود رها میشیم و نمیدونیم و باید تلاش زیادی بکنیم تا بفهمیم که چه اتفاقی افتاده. این آدم ها مناسب رابطه نیستند.
و در نهایت نشانه بسیار مهم آخری که میخوام در موردش باهاتون صحبت بکنم اینه که این آدم‌ها اصولاً آدم‌های منعطف و آموزش پذیری هستند، آدم‌های یادگیرنده هستند در بیشتر امور زندگی و از جمله رابطه عاطفی. البته من داشتم کیس هایی رو که آدم هایی بودن که در امور بسیار مهم زندگیشون مثل کار، مثل آموزش، مثل تحصیلات خیلی آدم های آموزش پذیری بودن، ولی به رابطه که می رسیدن اصلا دغدغه یاد گرفتن نداشتن و خودشون علامه دهر می دونستن و این خوب نیست، این خطرناکه، این نوعی از خودشیفتگی است. اون آدمی مناسبه که در مورد رابطه عاطفی خودشو یه پا روانشناس ندونه، خودشو علامه دهر ندونه، خودشو مبرا از اشتباه و خطا نداند. بهش بگی بریم پیش مشاور، بریم. بهش بگی بیا این پادکست رو گوش بدیم با هم دیگه، باشه عزیزم گوش بده. اصلا خودش یه وقتی پیشنهاد میده. اگر پارتنر شما، اگر یار شما، شریک عاطفی یار شما، شریک عاطفی شما چون این ویژگی هایی دارد که آموزش گیرنده است در این زمینه و گارد نداره نسبت به آموزش، قدرشو بدونید. یه ویژگی بسیار مهم برای رابطه عاطفی سالم هست. و در انتها میخوام یه نکته بسیار مهم رو بهتون بگم. برخی از این ویژگی هایی که بهتون گفتم رو آدم ها با خودشون میارن توی رابطه، یعنی از قبل، از تجربیات قبلیشون، از آموخته‌هایی که از رابطه پدر و مادرشون یاد گرفتن یا تو فضای مجازی خوندن یا کتاب خوندن یا هر چیز دیگه‌ای آموزش گرفتن. اما برخی از این ویژگی ها رو میخوام بهتون بگم که آدم ها در طول رابطه یاد میگیرن و فرا میگیرن و اجرا میکنند. برای همین میخوام خروجی که بگیرم اینه که فرصت بدید به آدم ها. اگر چند تا از این ویژگی ها رو داره ولی چند تای دیگه‌اش رو نداره یا یه جایی یک اشتباهاتی ازش میگیریم، خوبه که بهش بگیم، با همدیگه یک اطلاعاتی رو شیر بکنیم، ببینیم اون آدم چقدر تغییر میکنه، چقدر شرایط رو میتونه بهبود ببخشه. در انتها ازتون میخوام که اگر این محتوا به دردتون خورد، دوست داشتید، حتما لایک بکنید، چون لایک کردن شما، کامنت گذاشتن شما باعث میشه که این محتوا به دست آدم‌های بیشتری برسه، آدم‌های بیشتری ببینن. کانالم رو سابسکرایب بکنید و به دیگران هم معرفی بکنید. مراقب خودتون و احساس ارزشمندیتون و رابطه هاتون باشید.